خواستیم این کس رو در این شبکه شنویم. سلام دوستان عزیز، نوروز عالم مفروض مبارک به تمام مردمی تاجیکستان، ایران، افغانستان و تمام مردمی فارس زبان ها مبارک. نوروز جهانی مبارک. همه همداران عزیزم چی در تاجیکستان هستید، چی در روسیه، در کدام گوشه و کنار جهان نباشید، همه شما رو به نوروز عالم مفروض و فصل بهار، بیدارشوی طبیعت و همین گلگل بگذار تاجیکستان عزیز ما همه وقت گلگل شکوفان باشد و از چشم بد خداوند تاجیکستان عزیزمان رو نگاه دارد و هر روز بگذار هر یک آبادی و همین با 30 سالگی استقلالیت دولتی همون ما همین خیلی آباد تیار باشیم که همین 30 سالگی استقلالیت دولتی رو ما با سری بلند و یک دستاوردهای بی‌نظیر و جشن گیریم. تشکر. باقی سلامت و سربلند باشه تاجیکستان. سنبای تیوی پرسیان رشیا. подписаться کنید. سلام علیکم برادر عزیز. خدا